عشقی جز عشق تو گفتم نه. حسین شهزاده و حسین شهر، قول بلبلا چه چه، قول نوکرا به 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 به. عجب نامه دلانگیزی، عجب حال و هوایی داری به به. چه اقلیمی بهشت اینجاست، عجب کرب و بلایی داری به به. تو رو دارم تو از یادت نمیره که گدایی داری. یا رفیقم الله رفیقم، یا شفیقم الله شفیقم، یا شفیقم الله شفیقم.